یکی از کارهایی که بسیار حرام عزیزان من اینه که آدم یک مؤمن دیگر را اذیت بکند، یک مؤمن دیگر را باز گفتن این زبان بسیار یک چیز بدیه. این زبان آدم یک سلاحیه که از خنجر تیغش کاری تره. شما به پدر مادر یا پدر مادر به اولاد یک حرفی بزند که او باعث اذیتش میشه، ناراحت میشه، نباید این حرف را بزنید. این گناهه، گناه بسیار عظیمه. یا خواهر به خواهر، برادر به برادر یک چیزی آدم بگه یک باعث اذیتش بشود. همدیگر را اذیت نکنید. و اکثر اذیت هایی که ما با همدیگر میرسانیم از طریق چی؟ از طریق این زبان. حضرت لقمان حکیم علیه السلام را ایشان یک وقتی برده بوده، گفتن مولایش گفت که برو، ولی بهترین عضو این یک حیوان گوسفند حلال بکن، بهترین عضوش را برایم بیار، زبان را آورد. بعد گفت که برو یک گوسفند دیگر حلال بکن، ذبح بکن، بدترین عضوش را بیار، بعد زبان را آورد. این زبان میتواند بهترین عضو باشد، میتواند بدترین عضو باشد. این زبان میتواند یک زخمی بزند که شمشیر اون زخم را نزند. درسته؟ پس آدم بسیار مواظب باشد که یک مؤمن دیگر را، یک شیعه دیگر را، ولو او فقیره ولو بی سواده، مؤمن که هست، ولی او را اذیت نکند.